سلام، وقت شما بخیر. به مجموعه خبری امروز از اداره تحقیقاتی و نشراتی اوروج خوش آمدید. در آغاز سرخط خبرها: دیدار معین مالی و اداری وزارت امور خارجه با ژائو شینگ سفیر چین در کابل، دیدار وزیر ارشاد، حج و اوقاف و هیئت اعزامی اداره امور دینی ترکیه، و حمله اوکراین بر یک کشتی تجاری روسیه در نزدیک سواحل ترکیه. امروز چهارشنبه 12 ماه قوس سال 1404 خورشیدی در ادامه مشروع خبرها: دکتر محمد نعیم معین مالی و اداری وزارت امور خارجه با ژائو شینگ سفیر چین در کابل دیدار و پیرامون رویداد اخیر در مرز افغانستان و تاجیکستان و تقویت روابط دوجانبه گفتگو کرد. دکتر محمد نعیم ضمن ابراز تسلیت نسبت به رویداد اخیر در مرز تاجیکستان که در آن اتباع چینی کشته شدند افزود که تحقیقات در این زمینه ادامه دارد. معین وزارت امور خارجه این حمله را اقدام دشمنان دانست که میان کشورها بی‌اعتمادی ایجاد می‌کند. از سوی هم سفیر چین از تلاش‌ها و موضوع امارت اسلامی در روی دست گرفتن اقدامات جدی درباره این رویداد قدردانی کرده و گفت که عاملان این رویداد می‌خواهند روابط میان چین و افغانستان را خشن‌دار کند. در پایان دو طرف بر اهمیت تداوم همکاری‌ها و گسترش روابط نیک تاکید کردند. شیخ نور محمد ثاقب وزیر ارشاد، حج و اوقاف با هیئت اعزامی اداره امور دینی ترکیه بر رهبری انصاریان ترک مسئول روابط خارجی این اداره دیدار کرد. آقای ثاقب در این دیدار با اشاره به پیوندهای دینی، فرهنگی و تاریخی افغانستان و ترکیه گفت که روابط دو ملت بر پایه ارزش‌های مشترک بیش از پیش تقویت شده است. وی با ستایش از تلاش‌های ترکیه در قبال افغانستان بر گسترش همکاری‌های مشترک میان دو کشور تاکید کرد. در حین حال هیئت ترکی ضمن ستایش از پیشرفت‌های امارت اسلامی خواستار تقویت همکاری‌ها در بخش حج، اوقاف، دارالایتام و دیگر بخش‌ها شد. وزارت زراعت، آبیاری و مالداری میگوید که در حال حاضر بیش از 120 میلیون دلار در بخش تولید تخم، گوشت و خوراک مرغ در مرکز و ولسوالی‌های ولایت هرات سرمایه‌گذاری شده است. با گفته این وزارت، هرات در بخش تولید گوشت و تخم مرغ به خود کفایی رسیده و روزانه 2.5 میلیون تخم مرغ در این ولایت تولید می شود. از سوی دیگر مسئولان ریاست زراعت هرات میگوید که در مجموع 800 فارم مرغداری در این ولایت فعالیت دارد که حدود 15,000 نفر در این فارم ها مصروف کارند. و در اخیر شبکه خبری الجزیره گزارش داده که اوکراین بار دیگر بر یک کشتی تجاری روسیه در نزدیک سواحل ترکیه حمله کرده است. بر اساس گزارش این کشتی روسیه در حال انتقال روغن گل آفتاب‌پرست به جورجیا بود. گفتنی است که چند پیش طیاره‌های بی‌سرنشین نیروی دریایی اوکراین و دو نفتکش روسی در دریای سیاه حمله کردند. همزمان با این حملات رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه هشدار داده است که حملات به کشتی‌های تجاری نشانه‌ای از تشدید جنگ میان روسیه و اوکراین است. جهان سپاس از توجه و همراهیتان. برای تازه‌ترین های افغانستان، منطقه و جهان سری بزنید به صفحات اجتماعی ما در تلگرام، واتساپ و اکس.